سلام، مهندس فرید نیا هستم از آموزشگاه معماری پایدار. این جلسه رو میخوام با این سوال از شما شروع بکنم که یک دانشجوی معماری چطوری باید به محیط اطراف خودش نگاه بکنه. شما باید از همین ابتدا با کلمات انگلیسی مرتبط با رشته معماری هم آشنا بشید. این برای ترنسلیت کردن و ترجمه مباحث انگلیسی مرتبط با دروس معماری به شما کمک خواهد کرد. هر چی که الان به فارسی براتون میگم معادل انگلیسیش هم براتون بگم. بعد این صفحات رو میذارم توی ویدیو رو پاز بکنید. خودتون وقتی که فرصت بیشتری دارید اینها رو با هم دیگه کمپر و مقایسه بکنید تا بتونید با اصطلاحات مرتبط با معماری هم بیشتر آشنا بشید. پس در سؤال این که یک دانشجوی معماری چگونه باید به محیط اطراف خودش نگاه بکنه، ما باید آیتم های بسیاری رو مورد توجه قرار بدیم و اینکه او باید بتونه محیط رو با همه ویژگی هایی که داره ادراک بکنه. بستگی به این داره که ما محیط طبیعی داریم، محیط فرهنگی داریم، محیط اجتماعی داریم و هر کدوم از این محیط ها ویژگی ها و فیچرز های مشخص خودشون رو دارن که میتونن از یک جنبه بر ادراک انسان از محیط تاثیرگذار باشند و باعث بشن که هر فردی در اون محیط چه رفتاری رو از خودش نشون بده یا در برابر این ویژگی های محیطی چه عکس‌العملی رو از خودش نشون بده. دوباره سوال رو به انگلیسی ازتون میپرسم. How should an architecture student look at her surrounding؟ ادراک محیط رو اون باید با همه ویژگی های خودش داشته باشه. Perception of the environment with all its features ها یا ویژگی های محیط رو باید ادراک بکنه. Perception یعنی ادراک environment، محیط با all its features، با همه ویژگی هاش. خب حالا چه عواملی میتونه در ادراک محیط تاثیر بذاره؟ یکیش نور هست، درسته؟ لایت یا نور، ساوند یا صدا هست، تناسبات و مقیاس هست. وقتی که ما وارد یک محیط میشیم، اگر ارتفاع اون محیط نسبت به اسکیل ما خیلی زیاد باشه، به انسان احساس ضعف و حقارت در برابر اون فضا دست میده و ما میبینیم که معماران سنتی ما چقدر از این آیتم استفاده کردن تا بتونن شکوه و عظمت بناها یا صاحب خانه رو با بلند کردن ایوانهای ورودی و تالارها به رخ افرادی بکشن که وارد اون خانه یا فضا میشدن. ما این رو در مساجد داریم، برای اینکه کسی که وارد مسجد میشه اون احساس ضعف و عجز رو در برابر معبود داشته باشه. ایوانهای بلند داریم، گنبدخانه‌های رفیع داریم. همین رو در تالارها، در خونه ها، مثلا خونه های دوران قاجار، ما در سه‌دری ها، پنجدری ها، تالارهای شاهنشین داریم. پس تناسبات یا مقیاس در ادراک شما از اون محیط و احساسی که شما در اون محیط بهتون درس میده تاثیرگذار هست که بهش میگیم scale and proportions. یک آیتم حیاتی دیگه که بچه‌ها باعث میشه شما محیط رو به صورت‌های متفاوت ادراک بکنید، مواد و مصالح یا متریال‌های اون محیط هستن. در توضیح این آیتم اینو میگم که شما وقتی وارد یک محیط طبیعی میشید مثل یک پارک، نمیان که از موزاییک‌های کاملا صیقلی و صاف اونجا استفاده بکنید. چرا؟ چون همون سنگ فرش‌ها یا اون سنگ‌های بادبون به صورت طبیعی بیشتر به شما احساس بودن در فضای طبیعی رو میده تا اینکه بیان از یک سری متریال‌های استفاده بکنن که مصنوعی باشه. از موارد دیگه‌ای که در ادراک شما از فضا تاثیرگذار هست، فضاهای باز و بسته هست که open and closed spaces
میتونه باعث بشه که شما بتونید اون گستردگی ارتباط با طبیعت رو ادراک بکنید، یا اینکه یک فضای بسته باعث بشه که شما احساس گریز از یک مکان رو داشته باشید. پس تمام این موارد، محیط‌های بسته، تنگ، تاریک، باعث میشه که شما یک احساس بدی از اون بودن در فضا احساس بکنید، در صورتی که همین فضا اگه با یک پنجره‌های وسیع باعث بشه که ویوهای طبیعت امکان دیده شدنشون از داخل فضا وجود داشته باشه، چقدر میتونه احساس راحتی و اون ریلکسیشن رو به شما بده. اگر شما بتونید علائم محیطی رو دریافت بکنید یا receive symptoms، علائم محیطی بچه‌ها چیزهایی هستن که باعث میشن شما محیط رو با توجه به نشانه‌های خودش کشف بکنید و این باز هم بر ادراک شما از محیط تاثیرگذار خواهد بود. و بعد درک نشانه‌ها و رمزها، ما خیلی وقتا میگیم که understanding signs and codes، بعضی از محیط‌ها با کدهای مشخص رمزگذاری میشن برای مخاطب و شما وقتی که بتونید دقت داشته باشید در ورود به این فضاها، در اینکه فضا رو احساس بکنید و ادراک بکنید، میتونید این علائم و رمزها رو کشف بکنید و این کشف فقط با یک مشاهده خیلی دقیق و منطقی به دست میاد. همه ما نگاه میکنیم، همه ما به صورت ناخودآگاه و به صورت فیزیولوژیک، افرادی که بینا هستن میتونن با استفاده از وجود نور یا تونالیته های رنگی فضا رو تشخیص بدن، ولی از این افراد فقط اونهایی میتونن عناصر تشکیل دهنده فضا یا کدها و علائم فضایی رو کشف بکنن که بتونن خوب مشاهده بکنن. مشاهده یعنی دریافت اطلاعات محیطی و این خیلی مهمه بچه‌ها، با اینکه شما همینطوری سرسرکی نگاه بکنید. من توی کلاس به بچه‌ها توضیح دادم وقتی که یک ردیف صندلی چیده شده بود کنار کلاس و ما خیلی با سرعت به اون گوشه کلاس نگاه کردیم، فقط متوجه شدیم که چند تا صندلی روی هم چیده شده، ولی وقتی که از بچه‌ها پرسیدم بچه‌ها تعداد صندلی ها رو بگید، صندلی بالایی رنگش به چه صورت هست و اینکه فاصله این صندلی ها از در یا از دیوار یا از میز جلویی به چه صورته، کسی نتونست پاسخ بده. چرا؟ چون دیدنی که دریافت اطلاعات رو به همراه داشته باشه باید با مشاهده‌ای باشه که بتونه تشخیص رو به همراه داشته باشه، دیسکاور، کشف رو به همراه داشته باشه تا بتونه اطلاعات محیطی رو به شما برسونه. بعد آیتم بعدی که میتونیم بهش اشاره بکنیم نسبت‌های ارتفاعی یا های ریشیوز هست. نسبت‌های ارتفاعی بچه‌ها اینها چه وقت در ادراک محیط به ما کمک میکنه؟ این هست که شما وقتی وارد یک فضایی میشید میتونید تعداد طبقات رو تشخیص بدید، لول های ارتفاعی حجم رو تشخیص بدید و اینکه اتفاقاتی که در این نسبت های ارتفاعی اتفاق میفته میتونه روی ورود نور تاثیرگذار باشه، میتونه روی انعکاس صوت تاثیرگذار باشه، میتونه روی جابجایی افراد تاثیرگذار باشه توی لول های ارتفاعی متفاوت. پس های ریشیوز یا نسبت های ارتفاعی خیلی میتونه بر آیتم های تشکیل دهنده ادراک محیطی یک فضا تاثیر بذاره. آیتم بعدی کالر یا رنگ هست که شما در روانشناسی رنگ ها خیلی شنیدید که مثلا رستوران ها رنگ های نارنجی یا زرد به کار ببرن چون اشتها آوره. کلاس های آموزشی مثلا رنگ
آبی یا بنفش استفاده میشه چون بر یادگیری تاثیر مستقیم داره. توی بیمارستان ها رنگ آبی استفاده میشه یا سفید، دعوت میکنه افراد رو به آرامش و استراحت کردن. پس رنگ هم از جمله آیتم هایی هست که تاثیر مستقیم بر ادراک فضایی افراد داره و خیلی راحت ما میتونیم این رو در فضاهای مختلف تشخیص بدیم و طبق مطالعاتی هم که ما داشتیم یک رنج های رنگی خاصی میتونه بر یادگیری افراد تاثیر کاملا مستقیم بذاره.